رسول خدا بزرگوار نشسته بود کدمتر، اصحاب خوششته بود که در روی زمین خاک بود، ایتر خط کشیده، ایتر زیگ از این بیتر کادو در منیزی خطها یک خط مستقیم کشید. گفت در برای که در خدا برسی فقط مو یک راه داره، یک راه، و او راه انو راه مستقیم است. مردم سان شد که او راه مستقیم چیه؟ گفت او راه مستقیم علی هو الصراط المستقیم، فقط راه مستقیم علی علیه السلام. مو باید بین خود در زیر ولایت علی علیه السلام و اولاد چی. و اگر در این زمان مولای از ما در پرده غیبت است، خب ما شما باید دنبال از کی بریم؟ دنبال نایب شی باید بریم، قربان مراجع بریم، مجتهدین نظام باید بریم. 40 سال 50 سال 70 سال یک مجتهد زحمت کشیده، علم فلسفه را، علم تفسیر را، علم منطق را، فقه را، اصول فقه را، بلاغت را، علم رجال را، تمام بررسی مهنت من زحمت میکشه. میره یک شما من توضیح مسائل کی تو منین، خب این توضیح مسائل خمیت نه کی هم ده، بس مش از بیچاره زحمت میکشه. در درس خارج کی بورین واقعا یک روایت را دوسری روز بحث میخواه که بابا ایره کی گفته، ایره از امام صادق شده یا نشده، راوی ازی کیه، راوی ازی آیا فردی موثقه دروغگوی خو نبوده، از امام از پیش خود جیب پر نکده گبره. یک روایت را باز برای دلالت ازی که what's the meaning of مثلا از این حدیث معنیش چیه، آیا حدیث در امو زمان برای زو زمان بوده در تا قیامت رسته نیه. خب ایره همین مجتهدین کیسه کارش است. از ما یک گدهی نادان بعض اوقات پیدا میشه مگه که ما چرا از مجتهد تقلید کنم، خب تو اگر واقعا اگر زور داره، اگر تایم داره، خب بر تو اجتهاد کن، احادیث اگر مفهمی، عربی اگر مفهمی، بر بسم الله رایت واسه بر بخوان. و الا اگر نمفهمی حدیث را، خب اینجی ازانی من تو باید رجوع کنی به طرف از او خبره یا از او اسپیشلیست. مثل که دکتر کی تو موری خود تو یا دکتر شو که مریضی خود علاج کنی، یا که دکتر برای پرسکریپشن چی یا برای از نسخه ازو کسا عمل کو نموشه. دو راه بیشتر نیه، یا دکتر شو یا که دکتر که دکتر کی موری بدونی چون و چرا گمی دکتر گوش مونی 70 سال یک بنده خدا زحمت کشیده. مثلا ما مثال میزنم از من میگه خوب گوش کنی اونایی که برای تقلید اعتراض نیست، تقلید به معنای کورانا یا تقلید از اینکه ما بایم فرد را انتخاب کنم برای نظرات و عمل کنم، این تقلیدی کورانا نیست. این معنیش است که ما رفتم طرف یک اسپیشلیست رجوع منم درو. مثلا او بنده خدا که در امریکا ششته در امروز در منی ویدیو های خمیده او امیر مگه که احادیث را تو برایش خود تو میتونی عمل کنی، احادیث را نیاز به مجتهد نیه. و بابا هزارها مسئله مایده منی احکام شریع، مردم قصد تایم نداره که بوره تمام احادیث را بررسی کنه، نمیتونه. یک عالم را تا که بوره شکوسان کو بعض اوقات کو متوجه نیست. در منی تیسیسی ماسترز از ما که ماسترز کردی یعنی امی کارشناسی ارشد مغیر کی کردی اینجی ما امو پایین نامی ما یا تیسیس ما بود که آیا یک گورنمنت انترفیر میتونه برایزی که پرایس را در منی بازار کنترل کنه. واقعا اینجا نیه. یک دکاندار ممکنه یک مساله را کیلوی $2 بیده، مثلا یک دکاندار دیگه $2.5 بیده. خب حال گورنمنت آیا میتونه بگه نه از این بعد در منی کلاسیک اقتصاد که بگه تمامی افرادها، تمامی دکاندارها، تمامی مغازه‌دارها باید از این بعد مساله را یا صابون را مثلا در $1 سودا کنه. آیا کلاسیک اقتصاد چی مگیره؟ اینجی مگه نه باید بازار را خوب دقور کنید، بازار را برای بیلینگ، برای دیماند اند سپلای و یک بازار رقابتی باید جور شونه. یک دکاندار است
کنار شد دکاندار دیگه هر کسی که خوب سودا داد ارزان سودا کرد مردم مجرم مونه بازار کس رقابت پیدا مونه کمپیتیشن میشه بین دکاندارا و قیمتا کس بیلنس پیدا مونه خب آل اینجا مایا که آیا واقعا دین مقدس اسلام 14 سال پیش او هم امیر نظر تایید مونه یا نه ما رفتم روایات که بررسی کردم یک روایتی بود استاد از مو چون راهنمای مو بود آقای سید رضا حسینی او گفت این روایت رو دیگر که تایید مونه اقتصادی کلاسیک را تایید مونه روایتی بود که رسول خدا پرسان کرد که آیا منی بازار قیمت ها را مو میتونی معین کنی یا نه اسلام میتونه معین کنه یا نه گورنمنت اسلامی گورنمنت میتونه معین کنه مثل که گفتم ده ماه مبارک رمضان ده کویچه مگه پرایس کنترل از طرف ډیپټي کمشنر هم ده که زی بعد گوشت 600 روپیه سودا شونه ده منی کویچه است دیگه صحیح نه منی پرایس کنترل مایه آیا اسلام چی مگه اسلام آمد روایت رفتم تو کدوم یک روایت که لیکایی کده که آیا قیمت های بازار مو معین میتونی یا نه فیکس میتونی یا نه اونجا خبر چی لیکایی بود رسول خدا گفته بود قیمت های بازار را خوراکی‌ها را اجناس را اشیا را فرشتگان کس معین مونه کی معین مونه فرشتگان در مرحله اول کسی که خلاف مجتهد بوده و احادیث را قاعده قیود چی را یا فرمولش نفهمه علم فقه الحدیث را نخونده باشه او چی میگه هیچ طور میشه فرشته ها باید قیمت ها معین مونه مگر قیمت های بازار قیمت گوشت قیمت فلان میوه مگر در ذهن از او کسی گل چیز در میندازه که بگه بیا قیمت رو معین کن نه اون معنایش همیه که بازار در حال خود چی باید بری که او دیپند کنه بر موضوع فرموله دیماند اند سپلای هر چقدر که سپلای بعض اوقات میگه سپلای کی زیاد شد یک چیز کی زیاد شد در بازار او کم قیمت چی کمه یک وقت سپلای کم است دیماندش زیاد است دیماند یه چیز زیاد است اون چی برادرانی من معمول گران است چرا طلا است گران است طلا چرا گرانه به خاطر که سپلای چی کمه از خواری پیدا میشه دیماندش زیاده چیزی که در بازار کم باشه قیمت چی بال مورد پس دیپند مونه اون چیز دیماند اند سپلای عالم اینجا ماز برادران که میگم از مجتهد تقلید نمونم فلان نمونم چیز نمونم که خب ما بیا خب این روایت چیکار دی یک روایت امام علی علیه السلام میگه فقر الفقر فخری فقر کس برای اسم فقر یک وقت چی میگه نه اگر کسی که معاش نداشت معاشی درست نبود او معادم نداره مثلا باید فقیر نباشی من نمیزی نجیل بلاغه در چند جای مختلف نظرات میشه چیکار منی باید گیرس کی بوری باید گیری متخصص بوری باید گیرس بوری که او خانواده حدیث را فیملی احادیث را او خانده باشه که اگر مولا آماده گفته یعنی چیز را که الفقر و فخری فقر برای اسم فقر است آیا فقط محدود به ذات خود گفته یا نه on the whole برای whole society کسته گفته for all society کسته گفته این موضوع نفهمی این کی مفهمه این مجتهد مفهمه این مفسرین قرآن مفهمه این اونایی که فقه الحدیث خونده ازنی لذا شما در یک زمانی قرار داریم که آینده قدر چون دنیا پیچیده میشه کامپلیکیتیو است دنیا و علم هم بسیار کامپلیکیتیو میشه و زیاد میشه و ممکنه که مجتهدین نرسه به بعضی چی که زمان یک مجتهد در بنی افت علم زحمت میکشید ممکنه در آینده استاد امیر میگه استاد از گفت سید عباسی موسوی بزرگوار که در استیت بانک از ما یک نظراتی میداد اون گفت که آینده امکان داره در علم اقتصاد تو از یک مجتهد تقلید کنی در علم سیاست از یک مجتهد تقلید کنی در علم فلانی از یک مجتهد دیگر تقلید کنی اسپیشالیست متخصص هر کدام برای هر کدام یک متخصص یعنی at a time ما ممکن از 4 مجتهد تقلید کنم 5 مجتهد تقلید کنم آینده امکان چیست دنیا وست شده دنیا وسیع شده دنیا لذا برادرانی من علی هو الصراط المستقیم علی کس صراط مستقیمه علی باید معرفت شیر حاصل کرد و از او بعد امام دوم امام سوم امام چهارم آخری امام و از او بعد نواب خاص از این بزرگوار از بعد در غیبت نواب
نایبین عام شي باید مو طرف رجوع کنی. اگر همت داری بسم الله میدان واز است برو بیخم.